درود به شما دوستای خوبم. امروز همونطوری که قبلا قول داده بودم میخوام روش درست کردن یک خوراک محبوب ایرانی رو به شیوه کاملا سالم، گیاهی و خوشمزه به شما عزیزان آموزش بدم. البته دوستان خوبم، من خودم کاملا گیاهخوار نیستم، ولی سعی کردم مصرف گوشت به خصوص گوشت قرمز رو در رژیم غذایی خودم به حداقل برسونم، چرا که بر اساس نتایج پژوهش‌های خیلی معتبر در دنیا نشون داده شده که افراد گیاهخوار، البته افرادی که از رژیم غذایی گیاهخواری درستی پیروی میکنن و به اندازه کافی در رژیم غذاییشون از سبزیجات رنگی، میوه‌ها، مغزها و دانه‌ها استفاده میکنن، از سلامت بیشتری در مورد قلب و عروق، سیستم گوارش و استخوانشون برخوردار هستن. دوستان، همونطور که میدونید کانال ما در مورد طبیعت و ماجراجویی و زندگی سالمه، ولی متاسفانه این روزا به دلیل شرایط کرونا امکان بیرون رفتن از خونه وجود نداره و برنامه‌های ما محدود شده به برنامه‌های تغذیه سالم. ولی این قول رو بهتون میدم که بعد از تمام شدن این شرایط دوباره اون برنامه ها رو از سر میگیریم و کلی قراره که سورپرایز براتون داشته باشیم. پس بریم سراغ روش آماده سازی خورش خوشمزه بادمجونمون. مواد لازم برای تهیه خورش بادمجون خوشمزه: بادمجون نیم کیلو، قارچ 250 گرم، رب گوجه ترجیحاً ارگانیک 2 قاشق، سیر 4 حبه، پیاز متوسط 1 دانه و آب لیموی تازه. و برای کنار خورش هم من از کته زعفرانی استفاده میکنم که برنجم هم برنج باسماتیه و دلیلش هم اینه که کربوهیدرات کمتری داره و مواد مغذی و ویتامین B بیشتری داره. در مرحله اول پوست بادمجونا رو میکنیم و بعد اونها رو به قطعات نازک برش میزنیم و میذاریم تو آب نمک 20 دقیقه بمونه. و علت این که بادمجون ها رو 20 دقیقه در آب نمک قرار میدیم اینه که تلخی اون رو بگیره و همچنین روغن کمتری هم به خودش جذب میکنه و خوشمزه تر میشه. در کل بادمجونامون باید 20 دقیقه تو آب نمک بمونه و تو این فاصله میتونیم بریم مواد دیگه‌مون رو آماده کنیم. روغن هایی که در تهیه این غذا ازشون استفاده میکنم روغن بکر زیتون و روغن فندق هست که هر دوشون روغن‌های بسیار سالمی هستند و سرشار از ویتامین D و امگا 3 هستند. در این مرحله پیاز و قارچمون رو ریز می‌کنیم و هر دو رو با هم داخل قابلمه می‌ریزیم، داخل قابلمه‌ای که می‌خوایم خورش رو آماده کنیم و مقدار کمی روغن زیتون و زردچوبه داخلش اضافه می‌کنیم و اجازه میدیم که این مواد با هم بخارپز بشن و نیازی هم به سرخ کردن مواد نیسته. دقیقه بادمجونای ما در آب نمک خیس خوردن و الان وقتشه که بادمجون‌ها رو آبکش کنیم و بذاریم که آبش خشک بشه تا اینکه توی سینی فر بچینیم. من به جای اینکه بادمجون‌ها رو سرخ کنم اونها رو در فر قرار میدم، به خاطر اینکه توی فرایند سرخ کردن خیلی از مواد مغذی از بین میره و روغن بیشتری هم جذب میکنه و در واقع ساختار اون ماده خوراکی تغییر پیدا میکنه که این واسه سلامتی ما مضره. پس من بادمجون ها رو با مقدار کمی روغن زیتون و نمک و فلفل در سینی فر میچینم و به مدت 40 دقیقه با دمای 180 درجه اجازه میدم که پخته بشه.
در این مرحله میخوایم یک سس گوجه فرنگی خوشمزه درست کنیم و اون رو به بقیه موادمون اضافه کنیم و بذاریم که همه این مواد با هم نیم ساعت بپزن و جا بیفته. برای تهیه سس گوجه فرنگیمون 2 قاشق غذاخوری رب گوجه فرنگی ارگانیک رو با مقداری آب لیموی تازه، نمک و فلفل و پودر سیر یا سیر تازه رنده شده مخلوط میکنیم و داخل خورش میریزیم. البته عزیزان شما میتونید از گوجه فرنگی تازه هم استفاده کنید، ولی بهتره که پوست اون و هسته های اون رو جدا کنید، چرا که پوست و هسته های گوجه فرنگی دارای موادی به نام لاکتین هستند که میتونن به تندرستی شما عزیزان آسیب برسونن. دوستان در سس گوجهمون که طرز درست کردنش رو بهتون گفتم، میتونین اگر دوست دارین مقدار کمی زعفرون اضافه کنید که عطر خورش ما رو بهتر میکنه. بعد از اینکه زردچوبه و پیاز و قارچ رو با روغن فندق مخلوط کردیم و گذاشتیم همه این مواد با هم بخار پز بشه، باید مرتبا اون رو هم بزنیم تا اینکه آب اونها کاملا خشک بشه و یک کمی با اون روغن فندقی که داخلش هست مواد کریسپی بشه. دوستان من تقریبا توی اغلب خوراک‌ها از زردچوبه استفاده می‌کنم، چرا که طلای ادویه هاست و حاوی ماده‌ای به نام کرکمینه که بسیار بسیار برای سلامتی ما مفیده و نمک مصرفی من هم نمک صورتی هیمالیا هستش که نسبت به بقیه نمک‌ها مفیدتره و طعم خوبی هم داره و البته باید به میزان کم نمک در غذا استفاده کرد. بادمجونان که در فر آماده شده رو به بقیه موادمون اضافه میکنیم و بعد از اون سس گوجه رو روی مواد میریزیم. به عنوان ترشی این غذا من در آخر آب قوره اضافه میکنم که بسیار مزه خورشت ما رو خوب میکنه، ولی من مواد ترش رو مثل آب قوره، آب لیمو در آخر تا جایی که ممکنه اضافه میکنم، چرا که من از ظروف استیل که جزو ظروف بسیار سالم هستن برای پخت غذا استفاده میکنم که اونها میتونن با اون مواد اسیدی که در ترشیجات هست واکنش نشون بدن، پس ترجیحاً اونها رو در نهایت اضافه میکنم. دوستان من در پخت برنجم از مقدار کمی روغن نارگیل استفاده میکنم، گرچه که روغن نارگیل دارای چربی اشباع شده است ولی خواص فوق‌العاده‌ای برای تندرستی داره و باعث پاکسازی روده میشه. و یک نکته سلامتی دوستان عزیز، اگر به برنج در حال جوش مقدار کمی روغن نارگیل اضافه کنید و اجازه بدید که با هم جوش بخوره و قبل از اینکه برنج رو دم کنید بذارید داخل یخچال 24 ساعت بمونه، کربوهیدرات داخل برنج به مقدار زیادی از بین میره. من سس گوجه فرنگیم رو به میزان 2 لیوان درست میکنم و داخل مواد میریزم، ولی شما اگر دوست دارین که خورشتون آبدارتر بشه میتونید 3 لیوان بریزید. دوستان تا داره غذای ما آماده میشه دوست داشتم بیشتر در مورد ویژگی های مواد خوراکی که داخل این غذا استفاده شده باهاتون صحبت کنم. دوستان عزیزم، قارچ حاوی نوعی آنتی اکسیدان به نام سلنیومه که بسیار بسیار مفیده برای تقویت سیستم ایمنی بدن ما و به خصوص توی این روزهایی که به خاطر کرونا ما نیاز داریم که سیستم ایمنی بدنمون رو تقویت کنیم. قارچ انتخاب بسیار هوشمندانه‌ایه و همچنین میتونه جایگزین بسیار عالی
برای گوشت باشه و مزه غذا رو هم خیلی خوب میکنه. دوستان بادمجون جزو سبزیجات کم کالری هست که دارای فیبر، پتاسیم، ویتامین C، ویتامین B6 و آنتی اکسیدان هست که برای سلامت قلب مفیده. اما کسانی که دارای آلرژی هستن باید اون رو شناسایی کنن و دقت داشته باشن در خوردن این ماده خوراکی. دوستان خوبم، خورش بادمجون خوشمزه و سالم ما آماده است. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و واسهتون مفید باشه. اگه خوشتون اومده لطفاً دکمه لایک و سابسکرایب رو فشار بدین و ویدیو رو با دوستانتون شیر کنین.